تو سرد و خاموش است هر کاشانم. خنده‌ی کودک دایی مادر، خامتی پدر سپری زندگی. در یک دسترخوان محبت می روید، با یک لبخند غمم از دل می رود. هر سحر از مهور آغاز می شود، با دوراهی زندگی روشن می شود. در از گنجی دنیا غمم، تا دلمان یک باشد همیشه، خوشبخت میماند هر خانه. آیله مهر امید و وفا، در آن است تمامی معنای حیات. با پدر و مادر فرزندان یک جا، این است زیباترین نعمتی خدا. پدر ستونی این خاندان است، مادر چراغی همیشه فردوزان است. فرزندان گلی باقی زندگی، با آنها نه ثروت میماند نه مال و دولت، میماند تنها مهر و محبت. هر بی قدری آیله را داند، در دلش همیشه نور و سعادت. اگر روز جهان از یاد برد، هرگز تو را تنها نمیمانند، زیرا در راه دلشی مهری عزیزان. هر درد به امید تبدیل میابد. آیله گنزی به بخوی زندگی، سرچشمه مهر و صداقت است. تا دمی که محبت در دل هست، آیله جاویدان باد خواهد ماند. دست به دست دل به دل میمانیم، با مهر و وفا زندگی میسازیم. شکر که خدا چون نعمت داد، آیله بزرگترین ثروتی ماست.